سلام، به خانواده‌های سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز از سفر ملکه الیزابت به ایران بهتون میگیم. ممنون که امروز هم ما رو انتخاب کردین و وقتتون رو به ما اختصاص میدین. و باز هم ممنون از این که با لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستاتون از ما حمایت میکنین. اگر از برنامه‌های ما خوشتون اومد، حتما اون زنگوله رو فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید ما رو همراهی کنید. آخرین شاه و ملکه ایران بارها به بریتانیا اومدن و ملکه الیزابت هم بین بیش از 100 فرش به 4 گوشه دنیا یک بار به ایران سفر کرد. بیش از نیم قرن پیش. شنبه 13 اسفند ماه 1339 بود که ملکه الیزابت دوم و همسرش به ایران سفر کردند. اون هم برای 3 روز. در پاسخ به سفر 2 سال پیشتر شاه به این کشور برای یک دیدار رسمی. درباره ایران میخواست مهمان نوازی ایرانی رو تمام و عیار به نمایش بذاره. سفر کوتاه بود، اما برای همون هم مفصل برنامه ریزی شده بود. شاه و شهبانوی جوان ایران در فرودگاه مهرآباد تهران به استقبال مهمانان رفتند. اونطور که فرح دیبا به خاطر میاره، رابطه خوب 2 کشور به کنار، علاقه ملکه الیزابت به تاریخ و فرهنگ ایران از جمله دلایل این سفر او بود. اولین کاری که ملکه الیزابت در بدو ورود کرد، نثار تاج گل بر آرامگاه رضاشاه کبیر بود. بعد از اون به اصفهان سفر کردند و از اونجا به تخت جمشید در شیراز رفتند. مهمان نوازی ایرانی چیزی بود که برای همه روشن بود. هم در قدیم و هم حتی حالا با مشکلات و گرفتاری هایی که هست. مهمان نوازی مردم به جای خودش باقی مونده. در بازگشت به تهران، ملکه الیزابت از برنامه ورزشی و هنری دختران و پسران جوان در استادیوم امجدیه بازدید کرد. و همینطور به تماشای ورزش باستانی نشست که در استادیوم امجدیه برگزار شد. در تهران برای سکونت ملکه الیزابت دوم و همسرش پرنس فیلیپ برای اولین بار در پذیرایی از مهمانان خارجی کاخ گلستان در نظر گرفته شده بود. کار سر و سامان دادن به کاخ از مدت‌ها قبل از سفر مهمانان عالی قدر آغاز شده بود و اونطور که شاهدان میگن تا لحظه ورود هم ادامه داشت. از نظر سفر ملکه الیزابت دوم به ایران و حتی محل اقامتش بیش از سیاست بوی فرهنگ و هنر می اومد. این سوال در ذهن مطرح میشه که برنامه چنین سفرهایی چگونه ریخته میشد؟ چه معیاری باعث میشد که درباره ایران برای ملکه الیزابت این چنین برنامه بریزه؟ اونطور که فرح پهلوی میگه، نوع رابطه 2 کشور در چنین تصمیم گیری هایی بسیار مهم بود. این برنامه ریزی ها به علاقه مهمانان بستگی داشت و اینکه ما میخواستیم مملکت ما با اون مملکت چه روابطی داشته باشه و توقع ما از اونها چیه. بعضی ها به کارخانجات میرفتند، به معادن میرفتند یا از ارتش ایران دیدن میکردند یا خانم هاشون به فرهنگ و هنر علاقه داشتند. این سفر اگرچه اولین و آخرین سفر ملکه الیزابت دوم به ایران شد، اما اونطور که آخرین ملکه ایران میگه، درست پیش از وقوع انقلاب اسلامی در ایران، ملکه بریتانیا و همسرش قرار بود سفر دیگه‌ای هم به ایران داشته باشند. ملکه الیزابت دوم درست پیش از اینکه این اتفاقات رخ بده، میخواستند با کشتی بریتانیکا به ایران سفر کنند و در بندر عباس وارد بشن. ولی خب شلوغی ها که شروع شد، این سفر انجام نشد و بعداً ملکه انگلستان نامه‌ای برای اعلیحضرت نوشتند که این نامه در اصفهان توسط سفارت انگلیس به دست ایشون رسید که در اون نامه ایشون از طرف خودشون و پرنس فیلیپ ابراز تأسف کردند و نوشته بودند که در این لحظات خیلی به فکر شما و شهبانو هستیم و امیدواریم شما رو به زودی ببینیم و در پایان این نامه با عبارت دوست صمیمی شما امضا کرده بودند. اگرچه ملکه الیزابت فقط 1 بار به ایران سفر کرد، اما اونطوری که فرح پهلوی آخرین ملکه ایران میگه، او و شاه بعد از اون هم خصوصی و رسمی با هم دیدار کردن. سفری که من با پادشاه فقید اومدم سفر خصوصی بود
برای 3 روز که در کاخ وینزور یعنی قدیمی ترین و بزرگترین کاخ سلطنتی بریتانیا بودیم و واقعاً مهمان نوازی گرمی از من و اعلیحضرت شد. و با وجود اینکه به آن صورت رسمی سفر نبود، اما شام مجللی که ترتیب دادن و مهمانانی که دعوت کردن واقعاً مثل شام رسمی بود و خاطرم هست که چون اعلیحضرت مثل ملکه الیزابت به سواری علاقه‌مند بودند، بعداً برای سواری هم رفتند. من بعداً 1 سفر هم تنهایی به انگلستان رفتم برای بازدید از نمایشگاهی که درباره منطقه ما بود و در موزه ملی بریتانیا برگزار شد. در اون مدت من نزد ملکه مادر بودم، چون علاقه به خصوصی به ایشون داشتم. طنز جالبی داشتن و پذیرایی بسیار گرمی هم از من کردن. فرای پهلوی میگه بعد از روی کار اومدن حکومت انقلابی در ایران دربار بریتانیا تمایل داشت که شاه و شاهبانوی ایران به بریتانیا برن. اما دولت این کشور مخالفت کرده. میدونم که ملکه مایل بودن که ما به انگلستان بریم، اما لرد وزیر خارجه وقت بریتانیا مخالفت کردند، چون نگران بودند که اگر ما به انگلستان بریم ممکنه کارمندان سفارت بریتانیا در ایران رو به گروگان بگیرن. این رو خود لرد هم بعداً اعلام کرد. برای بسیاری خصوصاً نسل نو تصور داشتن این سطح از روابط شاید کمی دشوار باشه. حامیان دولت همین موضوع رو دستمایه سرسپرده خوندن آخرین سلطنت در ایران می‌کنند. اما آخرین ملکه این سطح از روابط رو به حسن نیت ایران در اون زمان تعبیر می‌کنه. ایران ما در اون موقع در تمام زمینه‌ها در حال پیشرفت بود و بسیاری می‌خواستند در ایران سرمایه گذاری کنند. اعلیحضرت می‌خواستند ایران آزاد باشه، مستقل باشه و روابط خوبی داشته باشه. خراب کردن روابط مثل امروز چه فایده‌ای داره؟ اون موقع همه ممالک از چین تا شوروی تا آمریکا به ایران احترام می‌ذاشتن و رفت و آمد بود. هنوز همین احترام برای مردم ایران دارن. اعضای خانواده سلطنتی ایران در مراسم 60مین سالگرد سلطنت ملکه الیزابت دوم حضور ندارند. البته حضور یا عدم حضور مقامات سابق کشورها در مراسمی از این دست در بریتانیا بیش از دربار به تصمیم دولت بریتانیا بستگی داره. آخرین ملکه ایران در این مورد میگه: میخواستم بگم که من برای ملکه الیزابت به خاطر استقامت، بردباری و متانتشون در مقابل مشکلات زندگی و برای سیاست مداری و صبر و خردشون در تمام دوران سلطنتشون بسیار احترام قائلم و به ایشون 60 سالگی سلطنتشون رو تبریک میگم. ممنون از این که تا پایان برنامه همراه ما بودین. لطفاً برای اینکه روزهای بعدی هم ما رو همراهی کنید اون زنگوله رو فشار بدین. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.